سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز می‌خوایم راجع به نقطه ورود و ورود بهینه صحبت بکنیم. خب هر کسی توی سبک کاری خودش نقطه ورودش متفاوت هستش. خب خیلی‌ها اسکلپ کار میکنن، خیلی‌ها سوینگ تریدینگن، تریدر روزانه هستن. من خودم این نقاط ورودی که الان میخوام براتون توضیح بدم رو استفاده نمی‌کنم، به خاطر اینکه اون شرایطی که من ترید میکنم تو لحظه باز شدن بازار بورس امریکا و سرعت معاملات بسیار زیاده، نوسان بازار بسیار شدیده و من فقط روی سقف و کف ها و نقدینگی بالای سقف و زیر کف و این نقاط رو مد نظرم میگیرم و خیلی سریع دیگه وارد معامله میشم و اون تاییدیه هایی که الان من میخوام بهتون بگم که حالا توی تایم 1 دقیقه، تو تایم 5 دقیقه چه تاییدیه هایی رو میتونید بگیرید که نقطه ورودتون خیلی بهینه باشه، به خاطر اینکه نوسان بازار بسیار زیاده تو داو جونز و از اون تایمی که من کار میکنم. من خودم حالا اینا رو استفاده نمیکنم، ولی خب در تایم های دیگه، تو تایم لندن، نماد طلا و حالا همه نمادها، این روش ورود بسیار روش ورود خوب و بهینه‌ایه و بسیار میتونه که اون نقطه ورود شما رو بهینه بکنه. بریم روی چارت تا بهتون نشون بدم که چجوری میتونیم که توی این نقطه ورود خیلی بهینه وارد معاملات بشیم و بتونیم که تاییدیه های درست رو بگیریم ازش. با من همراه باشین. خب حضورتون عرض شود که من توی نماد طلا هستم و خدمتتون عرض شود که توی تایم 1 ساعته من میخوام که، چون خب تایم 1 ساعته یه تایم بسیار معتبری هستش و اون سطوحش بسیار مهمه و عکس العمل‌های بسیار خوبی نشون میده و تایم 1 ساعته برای ما یه تایم خیلی مهمی هستش. من توی چارت طلا خدمتتون عرض شود که از این نقطه میخوام شروع بکنم که حالا ببینیم که اینجا چطور میتونسته برای ما مهم باشه و چجوری میتونستیم ازش استفاده بکنیم، مثلا برای ورود که میبینید که اینجا یک گپی هم تشکیل داده و حضورتون عرض شود که اینجا این گپیه که ببین چقدر قشنگ بهش عکس العمل نشون داده و بازار از همونجا صعود کرده. خب ما میخوایم قبلش رو ببینیم که اصلا ببینیم که علتش چی بوده، اصلا علت این که اینجا بازار تغییر روند داده و وارد فاز رنج شده، حالا یه جورایی صعود کرده و اینجا دیگه رنج شده. حالا من میرم تایم بالاتر تا ببینیم که اینجا چی داشتیم که قیمت بهش عکس العمل نشون داده و منشأ حرکت بوده تو تایم روزانه. بله خب ما این نقطه رو مشخص کردیم. میبینید که اینجا قیمت بعد از اینکه این ریزش شدید رو کرد، این کف ها رو حضورتون عرض شود که کاملا تاند کرد و به این اوردر بلاک هم رسید و بازم این کف رو هم حتی گرفت، نقدینگی های این کف رو هم گرفت. میبینید که یه نوکی بهش زده و رفته بالا. خب اینجا نقاط مهمی بوده، میبینید که هم نقدینگی کف ها رو گرفته، هم این گپ ها رو و حرکت کرده به سمت بالا و عملا اینجا یه ریجکشن بلاک برای ما تشکیل داده. بذار من رنگش هم عوض بکنم. اینجا یه ریجکشن بلاک برای ما تشکیل داده که خیلی قشنگ اومده بهش یه نوک خیلی ریزی زده و رفته بالا. پس عملا ما اینجا میدونستیم که این نقطه خیلی مهمه توی روزانه و حضورتون عرض شود که میتونسته که قیمت رو هول بده به سمت بالا. خب پس دلیلش رو فهمیدیم. حالا میریم تایم 1 ساعتمون تا ببینیم که اصلا اینجا چه دلیلی داشته که بخواد بره بالا، که اولین دلیلش همین حضورتون عرض شود که این گپیه که اینجا داشته. اینم رنگش من عوض بکنم که قشنگ متوجه بشین. میبینید
چه احترامی گذاشته بهش. پس اینجا نقطه مهمی بوده که ما میتونستیم از قبل نشونه گذاری بکنیم که قیمت اگر بخواد به اینجا برسه ما وارد معامله بشیم. خب ما میخوایم حالا قیمت رسیده به اینجا وارد معامله بشیم، باید چه تاییدیه هایی بگیریم؟ خب ببینید چند تا نکته هستش که ما باید در نظر بگیریم. اولین نکته که باید در نظر بگیریم تایمه، که اصولا قیمت تو هر تایم از روز به اون سطح‌های مهم نمیرسه. این الگوریتم جوری طراحی شده که قیمت تو تایم‌های خاص و اون تایم‌هایی که الگوریتم میخواد به سطوح مهم میرسه که بخواد از اونجا عکس العمل نشون بده. تایم خاص باشه، اوپن لندن، اوپن نیویورک، بازار بورس امریکا، این تایم‌های خیلی مهمی هستش که قیمت تو اون تایم خیلی عکس العمل‌های شدیدی داره و میتونه که اون حرکت بزرگی، اون حرکت خوب رو انجام بده. پس برای همین همیشه توی نزدیک اوپن باز شدن، یعنی سشن لندن یا نیویورک، قیمت حوالی اون سطوح مهمه و باید اون لحظه ها رو شما در نظر داشته باشید، چون تایم های دیگه خیلی حرکت های فیک میزنه. باید حتما تایم رو در نظر داشته باشید که چه تایمی میخواید وارد معامله بشین. دومین نکته که خیلی مهمه اینه که ببینید اصلا قیمت از کجا اومده، قراره کجا قیمت رو تحویل بده و به اون نقطه که رسید قراره که دوباره به کجا بره و قیمت رو دوباره به کجا تحویل بده. این خیلی مهمه که ما بررسی کردیم. خدمتتون عرض شود که نگاه کنید اینجا، بذارید من اینا رو پاکشون بکنم. قیمت اینجا بهتون گفتم که رسید به ریجکشن بلاک روزانه و یه سطح مهم بودش که قیمت قرار بود بره بالا. خب رسید به اینجا، قرار قیمت رو کجا تحویل بده؟ خب ببینید قبل از اینکه این سطح بشکنه، این سطح یه رنج اینجا داشتیم که اینو به سمت بالا هول داد دیگه. میبینید پس این رنج خیلی مهمی هستش. این رنج بسیار مهمی هستش واسه ما، چون میبینید چند ساعت اینجا بوده، به سرعت رفته بالا، رسیده بهش خیلی به شدت، یعنی با این قدرت رسیده بهش، پرتاب شده دوباره بالا و دوباره اومده با قدرت شکوندتش و رفته پایین. پس این سطح مهمیه. پس قیمت قراره که برسه دوباره به این سطح که از یه حمایت به یه مقاومت تبدیل شده. پس این سطح واسه ما خیلی سطح مهمیه. خب حالا رسید به این سطح، قراره که دوباره برگرده پایین. توی این نقطه، توی این لگی که ما داریم، این لگی که تشکیل داده که منشأش اینجا بوده دیگه، منشأش اینجا بوده، منشأ حرکتش اینجا بوده. خب نقطه مهمش کجا میتونسته باشه؟ یه دونه این FVG رو اینجا تشکیل داده، البته یه دونه هم اینجا بوده که نتونسته نگهش داره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اینجا ما یه گپ داشتیم. قیمت قطعاً میخواد به این گپ برسه و قیمت رو اینجا تحویل بده و از اینجا دوباره بره بالا. پس یک شو تایم، دو علت رسیدن قیمت. حتما در نظر داشته باشید و چون علت این که بخواد قیمت حرکت بکنه خیلی مهمه. خب حالا قیمت رسید به این نقطه، درسته؟ ما میخوایم که ببینیم که از کجا معلوم که اینجا بخواد بره بالا، شاید بخواد دوباره بریزه، شاید اصلا بخواد به حرکتش ادامه بده، چون کلا روند نزولی هست دیگه. از کجا معلوم که میخواد بره بالا؟ خب اینو باید بریم توی تایم پایینتر تا اون تاییدیه هاش رو بگیریم. خب تایم ما تایم 5 دقیقه هستش. شما وقتی 1 ساعته رو بررسی میکنید میتونید برید رو تایم 5 دقیقه، تایم 5 دقیقه رو بررسی بکنید. اگه تایم 4 ساعته رو بررسی میکردید میتونستید برید تایم 15 دقیقه. اینا با هم همخونی دارن. باید برای اینکه شما یه تاییدی درست رو بگیرید مولتی تایم فریم بررسی بکنید دیگه، چون اون سطوح اصلی مال تایم بالا هستش. اون نقطه ورود اصلی و بهینه که شما هم میتونید استاپتون رو کوچیک‌تر بکنید و هم ورود خیلی درست‌تری داشته باشید توی تایم کوچیک‌تر هستش. خب من میرم تایم 5 دقیقه. حضورتون عرض شود که اون نقطه مهم رو پیدا بکنم.
بله. خب ما اول یه توضیح بهتون بدم. خب یکی از نشونه هایی که ما میتونیم بررسی بکنیم یکیش همون چاک یا همون چنج آف کاراکتره که قیمت بخواد این سقف قبلیش رو بشکنه و به سمت بالا حرکت بکنه. این یه نشونشه. یه نشونه ای هم هستش که حضورتون عرض شد وقتی قیمت میاد پایین اینجا یه FVG تشکیل میده دیگه. اینجا BOS بوده، اینجا یه FVG تشکیل میده که ما انتظار داریم که بیاد از اینجا دوباره ادامه روند رو داشته باشه که قیمت حضورتون عرض شود که میاد به این FVG احترام نمیذاره. وقتی به این FVG احترام نمیذاره میاد اینجا یه FVG دیگه خودش تشکیل میده. این اصولاً یه نشونه ای هستش که قیمت احتمال داره که تغییر روند بده. ببینید تمام این نشونه ها، تمام این نقاط همش بستگی داره به اون تایم بالایی که رسیده باشه، به اون سطح مهم توی تایم درست، توی مثلا اوپن لندن، توی اوپن نیویورک. اینا همشون با هم دیگه باید همپوشانی داشته باشن. این که مثلا تو هر تایمی یا تو هر سطحی همچین اتفاقی بیفته، نه. هر FVG درست نیست، هر چنج آف کاراکتری اون چاک درست نیست و باید اینا رو همه رو مد نظر داشته باشید که با هم دیگه همپوشانی داشته باشن. ولی خب در مجموع اگر به سطح مهم رسیده باشه این هم میتونه یک نشونه ای باشه حضورتون عرض شود که برای اینکه احتمال اینو بدین که قیمت احتمال داره که دوباره برگرده بالا. که حالا من روی اینجا نشونتون میدم. ببینید که اینجا دقیقاً حضورتون عرض شود که بخوایم من ریز بشم جلو. خب اینجا قیمت ریزشی بوده، اینجا هم این FVG رو داشته هم این FVG. میبینید که پشتبندش به این FVG احترام نذاشته. ببینید الان میبینید این خیلی کوچولوه ولی همین FVG کوچیک میتونسته که عکس العمل قیمت رو داشته باشه و از همینجا اصلا نگرش داره قیمت رو برگرده بیاد پایین. پس اینجا میبینید که این FVG رو داشته، حتی این FVG هم داشته که بعد از اینکه احترام نذاشته به اینا چند تا FVG درست کرده. این FVG های مخالفشه که من حالا رنگش رو عوض کنم. حتی اینجا هم یه دونه FVG داره. اینها هم FVG های مخالفشه. پس اینجا من یه نشونه‌ای دیدم که حضورتون عرض شود که احتمال این که قرار قیمت برگرده هست. ببینید خب میرم تو تایم 1 دقیقه ببینم که تایم 1 دقیقه هم که برای ورودم باشه چه تاییدیه هایی میتونم بگیرم. خب من تایم 1 دقیقه رو اومدم خدمتتون عرض شود که ببینید چقدر بازار زیبا عکس العمل نشون میده. تمام اون نقاطی رو که ما نگاه کردیم و بررسی کردیم پله پله تا تایم 1 دقیقه اومدیم، از تایم روزانه بررسی کردیم تا تایم 1 ساعته و علت حرکت قیمت رو بررسی کردیم، اون تایمی که قیمت به اون سطح رسیده رو بررسی کردیم و ببینید چقدر قشنگ تو تایم 1 دقیقه. اینجا من بذارید اینا رو پاکشون بکنم یه ذره خلوت بشه. ببینید چقدر زیبا قیمت رسید به این سطح مهمی که ما گفتیم، همون گپی که نشونتون دادم تو تایم 1 ساعته. اینجا یک سقفی داشتیم، ببینید چقدر قشنگ این سقف رو شکوند، حتی این سقف رو شکوند. و همینطور این سقف رو، تمام نقدینگی ها رو جمع کرد. توی این مسیر حضورتون عرض شود که FVG تشکیل داد و مهمترین FVG که تشکیل داد این FVG هستش که قبل از اینکه بخواد این چنج آف کاراکترش رو
تشکیل بده، این FVG رو اینجا تشکیل داد و به زیبایی چقدر قشنگ قیمت اگر درست نگاهش بکنید با آدم صحبت میکنه. اومد به این قشنگی احترام گذاشت و حرکتش رو کرد به سمت بالا. و اینکه ما وقتی اگر اینجا وارد بازار شدیم، اینجا نقطه ورودمون بوده، اینجا میتونستیم که حالا چون اینجام یه دونه FVG کوچیک داشته، احتمال داشته که قیمت نهایت به اینجام برسه، میتونستیم بذاریم زیر این کندل. نقطه امنمون اینجا باشه که حضورتون عرض شود که خب تارگتمون رو میخواستیم کجا بذاریم. تارگتمون رو میتونیم بریم تایم 15 دقیقه یا همون 5 دقیقه 15 دقیقه که فکر میکنم تایم خوبی هست برای اینکه بخوایم تارگت بذاریم. ببینید چقدر قشنگ. و اولین جایی که شما میتونستید در نظر داشته باشید که قیمت بهش برسه، اولین سقفی هستش که قیمت میتونسته به اونجا برسه و اونجا الگوریتم قیمت رو تحویل بده در این نقطه که میبینید که خیلی قشنگ قیمت رفته بالا. میتونید میبینید که به راحتی ریسک به ریوارد 1/10 رو بهتون داده و میتونستید مثلا ازش استفاده بکنید. این یه نقطه ورودی هستش که با بررسی زیاد و با تمرین و تکرار میتونید بررسیش بکنید و وارد معاملات خیلی خوبی بشین. ولی میگم اینا همش مستلزم این هستش که شما تایمی که قراره وارد بازار بشی، تایمی که قیمت رسیده به اون سطح مهم، همه اینا رو در نظر بگیرید و نقطه ورود تمام بررسی هاتون مولتی تایم فریم باشه. از تایم روزانه‌تون ببینید چه سطوحی دارید، تایم 1 ساعته، حالا 5 دقیقه، 1 دقیقه و بتونید که وارد بازار بشه. البته خب هر کی میگم سبکش متفاوته. من خودم این سبک کار نمی‌کنم به خاطر اینکه اصلا تایم کاری من تایم خاصی هست و نمادی که کار میکنم نماد داو جونز هست و اون تایم بورس امریکا هستش و نوسان به شدت زیادی داره و من بیشتر سطوح نقدینگی لیکویدیتی ها رو در نظر میگیرم و نسبت به اونا وارد معامله میشم. حالا دیدین دیگه چجوریه. ولی در مجموع این مدل نقطه ورود بسیار نقطه ورود بهینه، بسیار میتونم بگم که با تاییدیه و مطمئن هستش و میتونید ازش استفاده بکنید. بله با هم دیگه بررسی کردیم نقطه ورود رو که چطور میتونیم که خیلی بهینه وارد بازار بشیم و بتونیم که از معاملاتمون درست استفاده بکنیم و بهینه تر کارمون رو انجام بدیم. خیلی ممنون که همراه من بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه و امیدوارم که هفته معاملاتی پیش رو هفته بسیار پرسود و خوبی براتون باشه. شما رو تا یک ویدیوی دیگه به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.